رأیت رو میشنوم. رأی بر حذف کسی داری یا پول خزانه رو شیر میکنی؟ و فکر میکنم اگر بخوام امشب رأی بدم این رأی من نخواهد بود به شخصه. 2 روزه که نبودم، خیلی اتفاقات رو نمیدونم، خیلی از این داستانایی که پیش اومده رو نمیدونم. همه فکراتو کردی؟ بله. رأی حذف آیسا رو داری؟ روزا گفت بیا به آیسا رأی بدیم و ما با آیسا خداحافظی. حالا نمیخوام دیگه 10 بار توضیح بدم، توی دوربینا گفتم اشتباه بزرگی کردم چون به 2 نفری که اعتماد کردم و بابتش مشورت کردم همون 2 نفر به من رأی دادن. ولی داشتم میدیدم تو این ویلا تو نمیمونی. برای من فکر میکنم فردا چقدر به خودتون مطمئنی؟ فکر میکنم که براو، خیلی بازیگرای خوبی هستین. فکر میکنم مثل اینکه واقعا تو این ویلا نباید اعتماد کرد به خیلیا. اوج بی انصافی، اوج ناعدالتی شما امشب میتونستید ببینید که 2 نفر حق دفاع از خود نداشتن و به همون 2 نفر رأی داده شد. دلیل اگه از پشت دیشب شما با الناز اونجا داشتی صحبت میکنی، من با گوشای خودم شنیدم. خب من با آدمی که بخواد با سیاست حرف بزنه و رفتار کنه اصلا یه جا وای نمیستم داداش. وای نستا به خاطری که من دیشب شنیدم شما چی گفت، الناز بهت چی گفت در مورد ما. تنها کسی که داره رو بازی میکنه منم. من نمیدونم واقعا از کجا داری اینقدر مطمئن صحبت ببین می‌کنی. من مطمئن هیچ که نمیدونم خزانه چیزش. آخه چند بار اونجا گفتی من میدونم. اگر میدونی باید بگی. و اگر امروز توی بازی نمیرفتم اسمم در نمیومد من امشب رأی نمیدادم. این مسائلی هم که الان هومن مطرح کرد من همه رو امروز اومدم با مسعود صحبت کردم و بهش گفتم که چه چیزایی من چه دیتاهایی وارد ذهنم شده و چه بازیایی وجود داره اینجا. خب متوجه نشدم که شما متوجه این ماجرا شدی و روی ماجرا با مسعود بود. وقتی که روی ماجرا با این آقاست من باید بیام با این آقا مشکلمو حل کنم. من وقتی راجع به تو حرفی زده نشده چرا باید بیام با شما صحبت کنم راجع به این قضیه؟ یه چیزی راجع به مسعود بود، یه نظریه‌ای بود و امروز هم باهاش صحبت کردم گفتم که اینطوریه. یعنی اصلا به من بگو که قضیه چیه و من موندم که باید چی کار کنم. اصلا با نتیجه کار ندارم. نتیجهش مهمه. اگه داریم بازی میکنیم من ایشون همه با همدیگه داریم بازی میکنیم. اگه تو داری تنها بازی میکنی از الناز خط میگیری که یه چیز دیگه مثال میزنم. اگه رأی نمیدم مساوی میشه میومد بالا همون رأی آیسا همون بود. نه اون خودش درک میکنه که صدایی نشه. میخواستیم به فروش بدیم. مشکل من اینه که چقدر هوا باحاله امروز. خیلی. چه خبر؟ صبحت بخیر. صبح بخیر. خیلی خوشحالم که واقعا برگشتی. فدات شم عزیزم. خدا قلباً. واقعاً. آره تو خودت خونه بودی ولی رپورتاج خدای ماست رپورتاج که بوده. گفتم واقعا قلباً من سحر رو دوستش دارم. قربونت برم عزیزم. فدات شم. من کلی واقعا دلم براتون تنگ شده. قسمت بوده که برگردم واقعیت. یعنی من همیشه به نشونه ها خیلی اعتقاد دارم. نشونه ای بود که برگردم و شاید بتونم که این سری بهتر بازی کنم. خوب خوابیدین؟ آره من خیلی خوب خوابیدم. من که خیلی راحت خوابیدم. یه میکروب کشی کرده بودم دیگه رفتی شب آیسا دیگه. باید میرفت یعنی بعد رفت. اگرم اون اتفاقی دیشب نمیافتاد من فکر میکنم که امروز رأی خزانه بود. یا هر کسی میخواست حذف کنه. دقیقاً
اون همون راحت 2 نفر رو بلند کرد جلو چشم ما. فکر میکنی مثلا نمیکرد دوباره این کارو؟ چون واقعا خیلی بازی خوردم. چرا این حساب میکنی؟ ببین حالا بذار مثلا یه ذره چون واقعیت اومدم که یعنی وقتی برگشتم به این فکر کردم که شاید این هرس خوردنم و این جوش زدنم و هیجانی شدنم بیشتر به ضررمه. آفرین. ترجیح دادم یه ذره آروم‌تر باشم، باشی نگاه کنم رفتار آدما رو، اکت آدما رو، چشماشون رو. به چشما خیلی اعتقاد دارم. ببینم آدما چندن با خودشون واقعیت. بعد دیشب همه رو زیر نظر دارم، خیلی دقیق و واضح. و هی دارم مثلا تیکه های پازل کنار هم میذارم که برای خودم دلایلی رو بیارم که منطقی تصمیم بگیرم و درست تصمیم بگیرم. بهتره به نظرم فعلا مثلا چون میخوام خودم بازی کنم، مثلا دنبال تیم کشی نیستم، خودم میخوام بازی کنم و خوشحال میشم آدمایی هم که باهوش باشن، متوجه بشن. توصیه‌ام به تو مثلا قطعا اینه که نگاه کن، توجه کن به اکت آدمو، به رفتار آدمو، همه رو زیر نظر بگیر، منم زیر نظر بگیر. سه روز نسبت به اون تصمیم بگیر. 3 روز بیشتر وقت نداری. آره بازی نخور واقعیت. آره میخوام سعی خودم بکنم که مثلا دیشب حرفایی که آیسا زد برای من خیلی کلیدی بود. آره دیگه، ولی آیسا حرف آخرش منو قانع کرد و فکتایی رو به من داد که مسعود من میخوام سروش من میخوام ازش استفاده کنم. انقدر که هی اسم مسعود میاد تو ذهنم، خیلی درگیرم کرد توی این کار دیشبش. میخوام بهشون فکر کنم دیگه. ناخودآگاه نمیدونم ذهنمو درگیر کردن، چون دیگه رسیدیم به روزهای آخر و اگه قرار باشه که حرکتی نکنیم، حرفی نزنیم و ببین دیگه باید پلن‌ها بازی‌های خودمون رو داشته باشیم. هم اومدیم بازی کنیم با هم دیگه. حالا جدا از دوستی و این حرفا، مافیا هم همینه، هر بازی همینه. بالاخره یه گروهی دارن این نقشی رو بازی میکنن که یه سفید و سیاهیش رو کار ندارم، یه گروه دیگه متوجه اون داستان میشن و حالا انشالله که شاید اگر من میام مطرح میکنم، میخوام اینجوری مطرح کنم، نظر تو چیه؟ من مطرح میکنم و میخوام ببینم ریاکشن بچه‌ها و خودشون چیه، اونم به صورتی که شفاف سازی بشه. اگر منو قانع کردن که من خب اوکی، موضوعم مشخص بشه، من اشتباه دارم میکنم. اگر قانع نشدم که خب دیگه باید چیزی که فکر میکنم درسته رو انجام میدم. بعد ما اینجا دیگه باید رای دیار واقعا شروع بشه، چون دیگه روزهای آخره، حالا هر چند روز که مونده من نمیدونم توی من تلاشم باید این باشه اونایی که از نظر خودم اعتماد بیشتری بهشون دارم، اونایی که قبلا با من بودن و این بخشی از بازیه دیگه، اگه قسمت بازیشو در نظر بگیر من یه رأی دارم، من اونا رو حفظ کنم. و آیا هومن که اومد دیگه بهم گفت دیگه اون لحظه فکر کردم، گفتم یه رأی قاطع میدم بره بیرون دیگه، به اما اگر نرسی. خودم نمیخوام بگم بالا باش مشکل داشتم، هیچ مشکلی نداشتم، میگم همش خیلی سعی کرد که با هم دیگه اوکی باشیم. نظر میپرسید از من در مورد لباسش، غذا برام من میآورد، هر وقت حالم چیز بود میپرسید، همه چیز اوکی بود. احساس کردم اینجا دیگه اینجا داستان من اون رو حفظ بکنم برام بهتره، یعنی هیچ مشکل شخصی باش نداشتم. دیشب از خجالتم در اومد تو دایرکت. چی داد؟ فوش داده بهت؟ نه فوش نداد. فوش نداد. فکر میکنم به اندازه یه تومار انقدی برام نوشت و من فقط بهش گفتم که من امیدوارم که بهم حق بدی، میدونم خیلی ناراحتی ولی من حفظ کردن دوستم برام مهمتر بود. حالا ان شاءالله برنامه رو ببینی و اگرم فکر میکنی که به ناحق بوده خیلی بهتره، الان اینجا دیده شدی با یه پوزیشن خیلی خوبی از بازی رفتی بیرون. من هم اینجا بعد از 12-13 روز برای خودم یه پوزیشنی دارم، یه حال دیدگاهی دارم. حالا میخوام برای توضیح بدم. به نظرم واقعا آیسا دیشب به ناحق رفت. مثلا الکی داستان رو کامل نمیدونی، یعنی اینکه یه سری چیزا برای من الان سوال پیش اومده. حالا تویی که از بیرون من برات تعریف کنم، میخوام یه راهنمایی بکنی. اصلا آیسا رفت خزانه مخفی. قبلش که چیز رفته بود، تبسم رفته بود خزانه که ما نمیدونستیم اون خزانه مخفی بود و اومده بود چیاشو جمع کرده. اصلا اینو ما متوجه نشدیم که این داستان چیه. آیسا هم رفته بود خزانه مخفی. حالا ما رفتیم که اصل صدا زد، گفتش که بچه‌ها همه جمع بشین. یه دفعه صدای تبسم زد، گفت تبسم امشب از پیش ما میره ولی حق رأی داره.
این تموم شد گفتش که به جز تبسم آیسا هم رفته خزانه مخفی. آیسا بیا وایسا. آیسا 2 نفر رو انتخاب کرده، یه دفعه گفت مسعود و الناز. یعنی ما همه صورتامون چرا اینطوری شد، داستان چیه؟ حالا تو صحبتایی که از همون شب تا دیشب هی تکرار شد، خب من نبودم تو جریان، نمیدونستم دیگه. آیسا از اتاق خزانه که اومده بیرون یه آفر بهش خورده، 1 نفر رو باید حذف کنی و حالا این مدلی که پول اضافه کنی و 5000 تا و اینا. و اولین نفر اومده با مسعود صحبت کرده. مسعود گفته که مسعود داستان اینجوریه. حالا اینم مهمه که جلو دوربین صحبت کرده یا پشت دوربین صحبت کرده. تو کیو پیشنهاد میکنی؟ مسعود گفته که اون گفته سروش رو یا هومن یا فلان، اینا گفته بوده که نه هیچ کدوم، نه فلان. حالا بعد مثل که تصمیمشون به الناز و تبسم شده بوده. این حرفا رو مثل که آیسا میره به روزا میزنه. روزا هم نظرش با نظر مسعود تقریبا یکسان بوده. تا اینجا لحظه ای که آیسا میاد میشینه و میبینه که تبسم خودشو آف کرده، یعنی دیگه تو بازی نیست، اون لحظه آیسا تصمیم میگیره که مسعودو بیاره و به مسعود چی بده. این آیسا زمانی که رفت خیلی حرفا زد، گفتش که خودتون بعد میفهمین، فیلم ها در میاد. من از اون موقع دارم رفتم تو فکر، خدا وکیلی، یعنی دارم فکر میکنم که یعنی مسعود چه حرفی به این زده، روزا چه حرفی به این زده و چرا اینا این برخورد داشتن و چرا آیسا فردا شبش رفت بیرون. یعنی همش یه سوالایی تو ذهنمه که تا فیلم نیاد بیرون، سریال نیاد بیرون و من کامل نبینم نمیتونم الان چیز کنم. الان یه حدسیاتی فقط میتونم بزنم و من یه سری رفاقت‌ها با اونا داشتم، از روز اول رفاقتم قوی تره، ولی الان یه سری اتفاقها افتاده که نمیتونم بگم که این به خاطر رفاقتم. من باید تصمیم بگیرم. ولی هومن اگر اون کارو نمی‌کرد من امروز باهاش صحبت خواهم کرد. بعد موقعی اومد تو رپورتاج هم گفت اصلا لحظه آخری یعنی چی تصمیم میگیری؟ تو یه تصمیم یا میگیری یا نمیگیری دیگه. چجوری میشه که لحظه آخر تو این تصمیم رو بگیری؟ من اول به خاطر مسعود که سروش بهش رأی داد با من صحبت کرد دیروز. من میدونستم هومن میخواد رأی بده به سروش. میگفت چرا به مسعود رأی داد؟ چرا اونجا با الناز داشتن صحبت میکردن میگفتن مسعود رو بره سروش با دانیال اوکی بشه که مسعودو بدم بیرون. میگفت خب هر کی باشه هم فکر رو میکنه و من میخوام بهش رأی بدم، همونجوری که خودش فکت میگیره. چرا لحظه آخر به مسعود گفته؟ مسعود به خاطر اینکه اصلا اگه فقط تو رأی میدادی مسعود اصلا رأی نمیداد. میدونی چی رو میگم؟ و آیسا مثلا این حرفایی که حالا جلو دوربین زده شد رو نمیگفتش. میدونی اینه که اگه یه تصمیم گرفته میشه به نظرم بهتره که به اشتراک گذاشتش، حداقل بین خودمون دیگه. به مسعود مگه همون لحظه آخری گفت بهت یا قبل‌تر؟ چون من از بعد از ظهر نه بعد از ظهر اومد با هم صحبت کرد، گفتش که اصلا به کی میخوای رأی بدی؟ گفتم به خدا نمیدونم. همین. من هیچ وقت امکان نداره رأیمو به کسی بگم، تا حالا هم نگفت، حتی همونجا هم نگفتم. تا حالا کسی از دهن من رأی نشنیده. توربینا هست میتونید تو ببینید. بهم گفتم نمیدونم، باید فکر کنم تا شب اگه شد رأی میدم. دیگه صحبتی با هم گفتش که من احتمال داره به سروش رأی بدم. گفتم آخه چرا؟ گفت من دلایل خودم دارم. بعضی اینجوری گفت. اونجا دیگه دم رفتن دیگه بغلم نشسته بود دیگه. گفت من به کی رأی میدی؟ گفتم به هیچکی. دقیقاً این همین جمله گفت ولی من میخوام به سروش رأی بدم. اومده تو رو انداخته بیرون، این همینا رو گفت سریع انداخته بیرون و من اون داستان رو شناختم و بهش اعتماد ندارم. گفتم من نمیتونم بهش رأی بدم. خودم دیروز سیوش کردم. گفت من کاری به تو ندارم، من رأی خودم میدم. اینو که گفت چیزم که میدونستم، رأی روزا رو که میدونستم
چقدر مصممه تو اون. آخه ببین سروشم که مثلا به تو رأی داد، مثلا من اینجوری هم که میگم با منطقیش هم در نظر بگیری دیگه. مسعود حضورش اینجا خیلی بهتره، چون درسته که از نظر احساسی رفاقتت بیشتر بوده با الناز، ولی مسعود خیلی پشت سروش در اومده تا الان. سروش خیلی کارا کرده اوایل که مسعود میتونست خیلی راحت بره بهش رأی بده. منم اونجا تعجب کردم، گفتم باز میاد یه منطقی داشته باشه مثلا مسعود رو حذف نکنه، الناز رو حذف بکنه. من تعجب کردم اونجا واقعیتش. هومن هم همین حرفش همینه، میگه چرا مثلا داریم اینجوری تیم و تیم کشی بازی میکنیم، درست نیستش. دقیقاً منم نظرم نزدیک بهت و الان حداقل منتظرم بیشتر یعنی دارم بیشتر میشنوم و میبینم، برخلاف گذشته که بیشتر عمل میکردم. دیتای تو چون بیشتر از منه دیگه. آره، از بچه‌هایی که دقیقاً. رفتن بیرون دوستات بودن، دیتایی که تو بازی خودت دریافت کردی، دیتایی که از روز اولی که خروج دادی بهت ریاکت دادن. ولی میدونی ماجرا چیه؟ اینه که تو با یه ذهن سفید اومدی و یه سری دیتا گرفتی که برای الانه. من کارم آسان‌تره. آره از این نظر آره. ولی من انقدر تناقض رفتاری دیدم، یعنی بعد تک تک بچه‌ها برام یه روز سفید شدن، یه روز سیاه، یه روز سفید، یه روز سیاه. الان پلن اصلا ذهنی سرگرم. داری تو درست راحت استراتژی چیدی تو ذهنت؟ آره یه به یه دیگه سری واقعاً چیزا رسیدیم فکر به- کردم. میشه دقیقاً. بهم یه ذره این ورتر آره، چون واقعا حتما. این شاخه دهن من سرویس کرد. به یه سری چیزا فکر کردم، ولی میگم خیلی روی تک تک بچه‌ها زوم کردم و دارم رفتار و اکتاشون رو میبینم و حالا اگر تو بازی موندم، چون الان آسون ترین تومه متاسفانه یا خوشبختانه من شدم. خب من دقیقاً اینو می‌خواستم جلوتر بهت بگم، اینکه سروش چجوری به خود هومن اعتماد کرد، داستانی که خودش تعریف کرد. گفت اون زمانی که شما سر خزانه خودم ریخته بودین رو من، هومن تنها کسی بود که اومد به من آب داد، به خاطر همین من به هومن اعتماد کردم از اون لحظه بعد. در صورتی که خود الان هومن دنبال منه. در صورتی که خود هومن میگه که آقا این اصلا دلیل واضح و روشنی نیست که یه نفر به یه نفر اینجا اعتماد بکنه. به خاطر اون احساسی بودنش ممکنه هر آن هر تصمیمی بگیره، یعنی یهو هممون رو سورپرایز بکنه. ما یه پلنی ریختیم با هم دیگه، بره واسه خودش مثلا یه کار دیگه بکنه. اینش خیلی بده، وگرنه اصلا موضوع سر بد بودن اون آدم، بد جنس بودن یا اصلا قصد و غرض داشتنش نیست به نظر. صبح ازش صبح پرسیدم گفتم سوال ازت بپرسم، چون تو ذهنش این شک و داشت، فکر کردش که من واقعا این کار نکردم. حتی خود روزا فکر تو متوجه شد که من خودش شک و تعجب کرد که من به آیسا رأی دادم. من آخه گفتم من میخوام با آیسا به امیررضا گفتم من میخوام با آیسا رأی بدم، کاری ندارم کسی رأی میده نمیده. سوال نمیده. ازت میپرسم، فکر میکنی اگر من رأی نمیدادم یک میشد تو بازی میموندی یا میرفتی؟ رأی میخوای رأیات دونه دونه بشماری؟ گفتش که گفتم خب من بهت رأی نمیدادم، فرض کن من به آیسا رأی میدادم، بقیه رو چه بشمار. خودش که حساب کرد گفت فکر نمی‌کنم که میموند. میدونستم چی میشه، میدونستم تو خودت قطعا بین آیسا و چی سروش انتخاب میکرد. هومن ایشون هر کس ایشون که نبود تو آیسا رو میخواست انتخاب. دانیال هیچ وقت آیسا رو انتخاب نمیکرد. دانیال هیچ وقت آیسا رو انتخاب نمیکرد. انتخاب میکرد؟ نمیکرد در قول سروش انتخاب نمیکرد. یعنی چی؟ یعنی دانیال چیزا سروش رو نگه می‌داشت؟ سروش رو حذف میکرد. آره 100%. نه اگه میرفتن تو مساوی سروش حذف میشد. اصلا من فرق تو و آیسا برام اینجا شکل گرفت که تو روز اول که اومدی جواب شنه همه شرایط، بعد حجم اومد رود و به نظر من این آدم میتونه سفید باشه، چون که رفته تو چالش، رفته تو دعوا که حقشو بگیره. ولی آدمی که جور دیگه بازی کنه نه، من نمیتونم به اون اعتماد کنم، ولی به تو اعتماد دارم. از روزی که اومدی چون با حرفات اکتایی که داشتی این اعتماد رو داری میسازی و اوکیم، من اوکیم باهات، هیچ چیزی نیست و دوست دارم که بیشتر اینجا بشی و بازی تو ببینم. منم اگر رفتن بالاخره شاید هر کدوممون شبا دیگه شب آخر در معرض خطر باشیم. اگر رفتم حتما تا آخری که ذهنم
درگیر داستانی که چون واقعا هنوز هم نمیخوام چیزی رو بگم که بعداً پشیمون باشم، چون هر چیزی ممکنه یه پلنی پشتش باشه که من هنوز متوجهش نشده باشم. نمیخوام بیگدار به آب بزنم، ولی اگر خواستم برم حتما من پلنمو به تو میگم که اگر موندم تو بدونی که بازی چه شکلیه، چون دوست ندارم که یه نفری که باش صادق بازی کردم رفتم برای من صادق بودی واقعا. هم تو رپورتاج گفتم، چندین بار جلوی خودت گفتم، هم جلوی بچه‌ها گفتم. کسی که به من میگه من از پشت نمیزنم، صحبت رو رو میکنم، واسه من قابل قبوله و باید بازی کردم. و اگر بخوام برم بیرون حتما فکرمو میگم، حداقل یه خط خون داشته باشی واسه بازی مافیا که نیست، ولی خط خون رو داشته باشی که بازی به چه شکله. نمیخوام بازی بخوری و دوستیاتو بذار کنار. اگر که رفتن بیرون رأیی که میخوای بدی رو واقعا با وجدانت بده، مطمئن باش کسی قضاوتت نمیکنه. من به این نتیجه رسیدم که آدم‌ها 10 سال با یکی رفیقن یا رفیقشون رو برای 10 سال نمیشناسن. چطور ما قراره تو 2 هفته رفاقت کنیم و رفاقت‌ها رو بشناسیم؟ دقیقاً همینطوره. مثلا باگ کار این بود که ما از روز اول به این فکر کردیم که باید حتما این رفاقت رو میدونی. ببین رفیق فرق میکنه قسمش خیلی. رفیق اونیه که واسط ارزشمنده، رفیق اونیه که واسط تو غم و غصت هست، رفیق اونی نیست که وقتی که به مشکل خوردی بکشه زیرت. رفیق یعنی این. ولی ماها یک سری آشناییم ماها با هم یک سری دوستیم. درست. دوستیمون زمانی به رفاقت تبدیل میشه که خودمون رو به هم ثابت کنیم. نباید اسمشو بذاریم رفاقت. اشتباه ما این بود که هر روز اول ما گفتیم ما همه با هم رفیقیم. نه، چه رفاقتی؟ پدر مادرمون رو بعد 20 سال ممکنه نشناسیم، خیلیامون خواهر برادرمون بعد 20 سال خودشون رو میکنن. چرا ما باید 10 نفر آدم اومدیم تو این ویلا همه؟ اصلا تو چرا باید با من رفیق باشی؟ با من رفاقت کنی؟ من چرا باید با تو رفاقت کنم؟ باید زمان بگذره دیگه. و این یکی از اشتباه بزرگ هممون بود. درسته. احساسی که یهو احساسی تصمیم گرفتیم. باید زیر نظر میذاشتیم همه رو و تصمیم بهتری میگرفتیم و به این نتیجه میرسیم که ما اینجا اومدیم توی بازی احساسی تصمیم نگیریم، همه با هم دوستیم، آشناییم. اگر قرار رفاقتی تشکیل بشه بعد از این بازیه. درست. آدما بعدش خودشون نشون میدن. من از اولش گفتم مهم اینه که بعدش چه اتفاقی میفته. بعدش آیا تو جواب تلفن منو میدی؟ من میدم. آیا حاضری اگه من یه مشکلی داشتم بهت زنگ زدم هومن خودتو برسونی؟ یا بالعکس من جایی دستتو میتونم بگیرم، کمکت میتونم بکنم، پشتت وای دقیقاً حرفت کاملا درسته. میدونی چی بهت میگم؟ اینجا ما چجوری میخوایم برای هم رفاقت کنیم که ما بگیم این تیم مال ماست، ما اینجا این شکلیم، 2 نفر جدید بیان بدبختا رو بگیریم بزنیم اینا از ما نیستن؟ خب اونا هم آدمن اومدن، چرا ما نباشن؟ اونا هم بیان با ما دوست شن. چرا؟ مثلا چی؟ چرا؟ من دیروز به آیسا هم گفتم این صحبتی که کردی بهش گفتم فقط آروم باش، صبور. فکر کرد من اصلا رفتم بهش رای دادم در صورتی که من اصلا من خودم رو جای اینا قرار دادم. گفتم آقا فکر کن الان من اومده بودم وسط بازی، یعنی حق نداشتم بازی کنم باتون، حق نداشتم شما رو بشناسم، من سحر دوست نداشتم با تو شما دوست شم یا شما میتونستید با من دوست شین. چه فرقی میکنه که اگه من اول بازی اومدم میشم سحر عزیز شما، ولی اگه روز 5 بیام میشم دشمن شما؟ چرا؟ من همین کاراکترم. شاید اگر آیسا هم از اول بازی میومد الان رفیق ما بود، دوست ما بود. ببین چی میگم؟ چی فرق تغییر میکنه تو کاراکتر آدما؟ ورودشون، زمانشون. دیر اومد به اضافه شد و تا همینجا بیشتر نمیتونست بیاد، برای خودش رو تو بالاتر نهایتا یه مرحله دیگه اینجا بیشتر از اون بچه‌ها اولویتاشون انتخاب میکردن. میدونی آخه دیر وارد بازیش کردن، اگه زودتر میآوردن ما خیلی راحت‌تر میپذیرفتیم. ببین الان چرا دانیالو میپذیریم؟ من اصلا به من گفت دلیل چیه؟ گفتم ببین دانیالو آیسا با هم اومدن اینجا، ولی آیسا از همون روز اول سر میز از دنده گفتنش شروع شد. من 1000 تا فکت در موردش دارم، چرا در مورد این آدم ندارم؟ چرا اسم اینو نمیارم؟ منم دقیقاً همین نگاه دارم، میگم حداقل اون با 2 نفر تونسته رفیق بشه، ولی آیسا هیچکی نبود که بخواد باهاش بگی من با 1 نفر رو دارم اینجا که از من با منو شناخته. حداقل منم اگر امروز برم خزانه 100% پلنم حالا اینم مثلا قبلش می‌خواستم بگم من خیلی استرس دارم چون نرفتم مثلا. تو چند بار رفتی؟ آره من یه بار رفتم. ولی 2 نفری کنم. آره 2 نفری ولی 2 بار بچه‌ها رو انتخاب کردم که دوباره تو شرایطی بودم که به انتخاب من بچه‌ها رفتن خزانه. من یه چیزی که هست اینه که احتمال داره تکی برم، احتمال داره 2 نفری برم. فکر کنم تکی برید.
خب ببین در دو حالت واسه من استرس داره. اگر تکی برم یه داستان انتخاب سخت داره. اگه 2 نفری بریم سمت و سوی ذهنمون با هم فرق میکنه. این یه چیزیه که همه میدونن که من و مسعود توی ساید نیستیم دیگه. نه سفید نه سیاه، هیچ کدوممون فرق نمیکنه که چه جوری باشه، ولی توی ساید نیستیم و این توی ساید نبودن تصمیم مشترکی رو مطمئنا مخرج مشترک ندارید. و این مخرج مشترک رو من میخوام که الان تو بدونی و با بچه‌هایی که دیگه میخوام من بشینم صحبت کنم، اینه که من میخوام بیارمش بیرون مطرح کنم هر آفری که بود و با شماها اون رأی رو بدیم. یعنی اون انتخاب جمعی باشه. نمیخوام که شب حس بدی به من داشته باشین که من انتخاب خودسرانه کردم و یه پلن بی میخوام در نهایت قبل از رفتنم داشته باشم که اگر یه دفعه فورس کردن گفتم باید حتما همین الان انتخاب بکنی، من اگر دوست نداشتین جلو دوربینم بگین مهم نیست، ولی به من یه چیزی بگین که من رفتم اونجا با نظر شما گفته باشین، حداقل داشته باشم. چون بالاخره تو ذهنتون کسی رو دارید. همینه. آره کسی داریم ما برای هر شب، ولی به نظرم اسم نخواهی بهتره. و صرفا ولی خب بالاخره یه جوری من باید متوجه، من اگه به ذهن خودم برم جلو، من 100% اگر تنها نفری که باشه که بخوام حذف کنم مسعود رو حذف می‌کنم. سعی کردم که از دیشب من فکر میکنم ولی بهتر فکر کنم، دقیق‌تر فکر کنم، از بالا نگاه کنم. شاید من بذار همه چیزو کنار. شاید اصلا تو چه میدونی من رأیی که دادم دیشب من بازی خوردم. قطعا همینه. متوجه شدم بدونی؟ قطعا همینه. چرا باید این کار بکنن؟ اگر بازی از سمت هر کسی خوردی چرا باید بخوری؟ توجه کن بهش. ببین اینا رو بعد بچینی کنار هم. یه ذره باهوش باش. دارم همین این کارو کردن یا این اتفاق برای تو افتاده، اگر بازی از سمت هر کسی خوردی، اسمی نمیخوام بیارم چون من نمیدونم اصلا چیه داستان، ولی اگر از سمت هر کسی بازی خوردی به این فکر کن که اون آدما میخواستن تو بیفتی به جون سروش با تو دشمن بشه، دوتاتون همدیگه رو بزنید و کی این برنده این بازی؟ اون آدمایی که به تو دنده دادن. دقیقاً. و از دور دارن نگاه میکنن و سفیدن برای سروش. سروش فکر میکنه تو ریختی روش، پشت پرده رو که نمیدونه. آره بیا ثابت. اینجا تو باید بفهمی که چی شد که اینجوری شد. بعد بیان یه فکت دیگه دقیقاً دارم همین رو فکر میکنم. به این توجه کردم، به حرفای دیشب. بعد بیان یه فکت دیگه بیارم بگن آها ما این کارو کردیم که مثلا سروش بشه 1 اون بشه 2. مثلا چرا ربطی داره؟ مثلا چرا باید سروش 1 میشد؟ آیسا 2 بود دیگه. چرا باید سروش 1 بشه که چی بشه؟ ریسک بود. یهو دیدی اصلا دانیالم به سروش رای میداد، اصلا منم به سروش رای میدادم. خب بدبخت میرفت بیرون. چرا؟ یه رای اضافه هم یه رای اضافه است. تو جز نزدیکای من اینجا دیگه. اونجا هم گفتم من با هیچ کی صحبت نمی‌کنم، میخوام رای بدم. به خاطر اینکه نمیخوام تو کاری که میخوام بکنم کسی جهتگیر. مخصوصا دیشب کار کمی نبود. به هر حال شما تو یه جای بازی یه تصمیم بگیری که دوست نداشتم تو این تصمیم من کسی دخیل باشه. بچه فکر کرده که اینجا تیم کشیه. نه، من تصمیممو گرفتم. دوست داشتم اینجای بازی تو رو حذف بکنم به خاطر استراتژی از اینجای بازی دارم. شاید اگه یه هفته قبل میومد آیسا، خودش توی جمع خودشو نشون داده بود. تا الان خیلی تصمیمش داشتم و منم اصلا داشتم اونجا رأی نمیدادم تا مجبور بشم. درست. ولی با توجه به اینکه اینم خیلی مهم بود در مورد تصمیمم رو میز، من چند ثانیه تمام جوانه بودن نظر گرفتم. میدونستم که 99% امکان داره من امروز وارد نامه تو بله وارد مسعود و دانیال. آره واه. اگر واقعا خزانه‌ای به من بخوره که برم داخل، اون دیگه 2 روز بعد از اون تصمیم آیسا بود دیگه. الان دیگه اگر کسی بخواد دیده بشه تا حالا شده. دقیقاً. من اگر بخوام خزانه بهم بزنه که خودم رو حذف بکنم، مطمئن باشین من به بازی ادامه نمیدم. یعنی الان جلو دوربینم میگم و برم تو، اگر کشیده بشه که خودتو حذف کن حذف میکنم. چون واقعا دوست ندارم که شما رو به جون هم دیگه بندازم. ببین در نهایت هم اگه 10 نفر آدم با هم دیگه بمونیم بازم همون مبلغ آفر میشه اگر بخوای به پولش حساب بکنی. یه بخشش مبلغه، خب یه بخش مهمیش حداقل برای من اینه که ما بخوایم نخوایم یه سری دین افتاده گردنمون از اتفاقاتی که افتاده و اینجوری بهش فکر نکن که اگر خودت حذف کنی
کار درستی کردی، چون شاید یه دینی داشته باشی که باید تو این بازی ادا کنی. خب اون دینه حالا اینم جالب بود، مثلا به این فکر نکردم، شاید مثلا نقشم بتونه کمک بکنه. یعنی تو فکر میکنی که مثلا انتخابم کس دیگه ای باشه و در نهایت فرداها تصمیم دیگه ای رو بگیریم به نفع میشه، یا با رفتن من ممکنه همه چیز برگرده؟ حالا سناریو خیلی احتمالات زیادی داره، ولی چیز جالبی رو انداختی تو ذهنم، چون واقعیت اینجا اینه. من فکر میکردم که مثلا راحت ترین کار اینه که خودت بری. نه، اتفاقا برای بعضیا نه، برای کسی که چون اون موقع ممکنه یه گروهی که شاید مثلا با چند نفری که با هم دیگه حس صاف و سفید تری دارن یه جایی بیفتن که دیگه اره کشی بشه و دقیقاً قدرتی دیگه نداشته باشه. دیشب یه خروجی داشتیم، امروز خزانه داریم مطمئناً و اون آفرا رو بشین نمیدونیم. امروز تماشا کن خزانه چی میشه. نگاه میکن. نتیجه خزانه امروز خیلی مهمه. خیلی مهمه. انتخابی که اون افراد میکنن خیلی مهمه. تو امشب اینجای کار میفهمی که داستان چیه. اینجای کار متوجه میشه. الان من توی محله هم که آدما حرفاشون زده نقیزه، رفتاراشون هم کاملا زده نقیزه. آدمایی که من اینجا 4 روز منو نگاه من نمیکردن، با من اوکی نبودن، رفاقتی با من نداشتن. اعلام کردن گفتم ما رفاقتی با تو نداریم. آره. یهو چی شد که من برگشتم اینقدر عزیز شدم، دوستم دارید، هی دارین به من توضیح میدید، توجیه میکنید، چی رو میخواین توضیح بدید؟ من از یه زمانی دارم صحبت میکنم، از یه شناختی دارم صحبت میکنم که 4 روزه ما 4 روز با هم تو ویلا بودیم. ولی تو از شناخت 14 روزه داری صحبت میکنی. دیتاهایی که تو قبل از این برنامه بالاخره الان من و تو افتادیم توی جایی، توی قسمتی افتادیم که هم فکریم و داریم با هم دیگه تبادل نظر میکنیم. خب یعنی تو ساید روبروی هم نیستیم، کنار همین. و این کمک تو به من توی آدم‌هایی که صحبت دارن میکنن اینجا هستن، فکت‌هایی رو میده که من زمان انتخابم بتونم به صحبت‌های تو بیارم تو صحبت‌های خودم، استفاده کنم از دیتاهای تو. یعنی مثل این میمونه که مثلا میگه یه نفر یه کاری رو بکنه خودش میره سرش میخوره به سنگ، چرا من باید برم که مثلا اون وقتی داره میگه آقا این اشتباهه، این کار درسته، من دیگه قبول کردم دیگه که آقا توی دوستی این آدمی که دارم باهاش صحبت میکنم صادقه، داره از روز اول واسه من حکایت درستی رو، روایت درستی رو بیان میکنه. خب برای همینم چیزی که حالا مثلا فکر میکنم بیشترین چیزی که الان دلم میخواد سحر صحبت کردن باهاشه، چون روز اولی که ما اومدیم، روز اول بود که شما داشتین جر و بحث میکردین، روز دوم شبش رفت بیرون. اصلا نمیدونم که سحر چی کار داره میکنه، صحبتش چی، اصلا ورودش به برنامه برای من هنوز چالش داره تو. برای منم خیلی گنگه و اینکه منم نمیدونم الان عقیدهش چیه، مثل قبله یا فرق کرده. همین اصلا مثل قبلش هم من قبلش چی بوده. آره قبلش هم نمیدونم که بعدش رو بخوام بدونم، ولی چیزی که هست اینه که امروز حتما دلم میخواد صحبت کنم با روزا، هم خیلی دلم میخواد صحبت کنم چون واقعا دوتایشون دوتا آدمایی هستن که واسه من یه ذره درباره روزا یه ذره دیتا دارم. خب ولی دیتاش هم فقط و فقط به خاطر رأیش به آیسا بود و میخوام باش صحبت بکنم چون باگه تو ذهنم. دانیال مسعود و دانیال عزیز، با توجه به این که دانیال بابا نه بخون برو پیشه، بیا دعوت شدیم همونجا که باید میرفتیم. بخون برو. با توجه به این که شما در بازی دیروز هیچ پولی به دست نیاوردید، امروز با هم میرید تور خزانه. تور خزانه؟ میخوای لباس عوض کنی بیا. خبره اینجا؟ نقشه یزبیا. به به پولا رو ببین. اینجا کجاست؟ من می‌بینم چه آشی برامون درست کردن دوباره.
ولی من میدونم که بوهای خوبی نمیاد. خدا میدونه امروز چه خبره. از این بود بچه ها میگفتن که توش بیای خیلی خبر هست. حوث انگیزه. خب باید چی کار کنیم الان؟ داستان چیه اینجا؟ فکر کنم این توی دیگه کنم اینو باز کنیم. باز کنیم ببینیم چه خبره توش. من باز نمیکنم. باید حتما باز کنیم الان. باز این توی فکر کنم بلایی که قرار زنم بیاد این توی. خب چی کار کنیم؟ میخوای قبل از باز کردن یه ذره با هم صحبت کنیم. حداقل یه ذره. من یه چیزی دیدم. خب ول کن. الان من که ندیدم دیگه، چیز نکنیم. یه ذره با هم صحبت کنیم چون اصلا هیچ وقت نشد با هم صحبت کنیم. یه ذره از روز اول که تا اینجا اومدین چه اتفاقی افتاده رو دیتا من بدید. اکثر بچه‌هایی که اومدن اینجا تو خزانه یه پولی بهشون آفر شده که بعضیاشون که این پول رو بگیرن رو برن. خیلی کم پیش اومده که در قبال حذف خودشون یه پولی رو بگیرن برن، چون اگر اینجوری بود خیلی از بچه‌ها کسی رو حذف نمی‌کردن. فکر کنم یک مورد نمیدونم، اونم اوایل بازی بود. اون طرف ترجیح داده بود که خب چون تو تازه تو بازی اومدم دوستم تو بازی بمونم. فکر کنم روز دوم بود که امیرحسین حذف شد. بقیه حذفی‌ها اونایی که 2 نفری بودن منجر به حذف کسی بود. نه درباره دیتاهایی که خودت نسبت به بچه‌ها با تو بازی داشتی به من بگو. من اندازه 4 روز دیتا دارم. ببین من فکر کنم این دیتا رو باید زمانی بهت انتقال بدم که ببینم این تو از اون چی میخوان که تو اون موقع ازم بخوام. من باید مطمئن باش من اینجا دیتای بی‌طرفانه نمیگم. خدا برابر. میدونم چه استرسی اونا دارن میکشن، یعنی فشار عصبی که روشونه واقعا. البته اگر جای من بوده خیلی راحت بود. خب مشخصه که الان خیلی سخته چون برای شما. البته یه چیزی هم بهت بگم، واقعا مال تو هم سخت بوده، یعنی فکر میکنی که مال تو آسون بود چون تو حق رأی رو از 2 نفر گرفتی. خب من از هر 2 نفر میگرفتم. یکی اون یه نفر فرق نمیکرد. حذف شد. سخت بود، اصلا فرق نمیکرد چون من حق رأی منم میگرفتی، حق رأی سحر رو میگرفتی. 2 نفر رو گرفت که جفتشون اومدن رأی داشتن. آره. خدا نمیدونستم به جان کی بگم، نمیدونستم تو رأی انگار من دفاع تو رو گرفتم یکی با مشت زد تو صورت. نشه انگار دسته من اپاش با زنجیر بسته بودی. آره. واقعا نمیدونستم. بلم کنی. من از این نظر میگم که من مجبور نبودم کسی رو حذف بکنم. خب من یکیشو میخوام یکیشم تو بخون ببینیم چه جوریه. بخون. آفر اول $6,000 به خزانه اضافه کنید، اما در مراسم رأیگیری بعدی یک شخص باید محافظت و یک شخص باید حذف بشه. آفر دوم با هم توافق کنید یکی از شما 1/3 از خزانه را برداشته و از بازی خارج شود. میخوام بدونم جلوی خودتون همچی آفری میذاشتن چی انتخاب میکردی؟ من رو 2تاش باهات حرف دارم کلی. 2تا جوری بود که یعنی من خوشحال بودم با 2تاش، هیچ مشکلی نداشتم. فقط صحبت از اونجایی شروع شد که بگو. اول میخوام نظر تو رو بشنوم. روی این به نظر اول بیا روی دومی صحبت کنیم. توافق یعنی چی اصلا معنیش؟ من اصلا جنگی نداشتم که بخوام توافقی کنم. خب من بازی داریم با هم دیگه، یعنی بازی میکنیم تو بازیم قشنگ با هم دیگه، ولی مشکلی من نداشتم که بخوام توافقی بکنم که پول نیومدم من اصلا که بخوام پولو بردارم برم 1/3 بردارم برم. خب 1/3 بردارم کجا برم؟ من اومدم بازی کنم. اولین روزی هم هستش که میخوام واقعا بازی کنم. اصلا مسئله اینه که توافق، منظور از توافق آفر دوم بس اینه که امکان داره یک شخصی مثلا من یعنی حاضر به حذف کسی نباشم و بهت بگم که دانیال من میخوام 1/3 خزانه رو بردارم و برم. یعنی اینجا 2 مورد میمونه. یک راهش اینه که شما بگی من مسعود موافق اینم که تو 1/3 برداری بری از سمت خودم، چون این یک خیلی بخش یعنی 1/3 خزانه است که باید برداشته بشه رفته بشه. یک بحث دیگه‌اش اینه که شما بگی من اصلا موافق نیستم که شما این کارو بکنید، یعنی چون ما اینجا اومدیم که این توافق رو ما 2 نفر با هم انجام، یعنی باید 2 تا با هم اوکی بده. ولی در مورد این توافق اینو نریم من صحبت کنیم. خودش بیا آفتر اول و اصلا چیز در موردش نگیم. در مورد آفر دوم یکم صحبت کردیم و
گفتش تو نظرت چی و اینا. گفتم نمیدونم، حالا همیشه نظرم بودش که من برم، مهم اینه که آفر اول چی باشه. به نظر من اینو ببین باید یکیشونو من به این چیز برسیم که دربارش صحبت کامل بکنیم. به نظر من اینجوریه. ببین تو الان خود اوکی که مثلا من بیام قبول کنم 1/3 از کل پولو بردارم برم؟ ببین الان یه چیزی هست مسعود و کسی هست همه صحبتایی که بیرون داشتیم و همه صحبتایی که از روز اول ورود من تا الان فراموش کن. 2 تا آدم منطقی اومدیم داریم صحبت میکنیم. یه تیمی هستش که تو ازش همیشه برای من صحبت کردی، خب، و اون تیم لیدرش بودی و اون تیم حمایتشون کردی. حتی اگر که منم وارد شدم به عنوان کسی که داشتی از اون حمایت میکردی، حالا درست یا غلط نذاشتی من وارد شم و به من اون جایی که باید صحبت کنم داده نشد از سمت شما. آره خیلی خودش چیزه مثلا، ولی خب بازم تو نوع خودش سخت بوده، چون حق رأی بازم کاری که باید انجام میدادی و دادی دیگه. پولو میگرفتم میرفتم یعنی 10,000 تا زدی رفته. امروز بهم بخوره خزانه پول میگیرم میام دیگه ولم کنید. بابا همت این 2 بار چرا به من 2 بار نمیخوره؟ آقا پول دوست من داری واقعا؟ من خیلی دوست دارم. نه دیگه هومن 1 بار رفت، من و این 2 بار رفتیم، اون 2 بار رفت. خب دیگه شما هم مسعود 2 بار اولین رفتی. بارش من 1 بار به من رفتم. من انتخاب کردم فقط کیا برن. و حق مسعود بود خدای اولین بارش بود. از روز اول همه رو فرستاد خزانه خودش موند. من چقدر چیز عجیبیه که 2 نفری که نرفته بودن تو باتون نبردن قشنگ. نه خود آخه یه چیزی نبود که بگیم الان دست کارگردان پشت صحنه اینا زدن، هر کی زد. آقا اگه میزد مثلا من نمیزدم بعد الان تو خزانه میبودم و چه تصمیمی میگرفتم. درسته. اینجا داستان اینجوریه که شما میتونی این ریسکو بپذیری که پولو برداری از بازی بری بیرون، ولی یارای دیگه‌تون این اتفاق براش نیفته. خب من این آفر رو ندارم چون من یاری توی بازی ندارم که بخوام چیکار کنم و من تازه اومدم توی بازی. اگر شما این کارو بکنی نمیریم سر آفر دوم، چون اصلا این آفر یکی از بچه‌ها باید حذف بشه. هر کدومشون حذف بشن از دوستای شماست، یعنی از بچه‌هایی هستن که از قبل توی ویلا بودن. پس اگر که من یه ارتش 1 نفرم الان، هیچ کس با من بازی نمیکنه، هیچ کس پشت دست من نیست و تنها کسی که من اگر می اومدم تنها رأی خروج میدادم شما بودی. خب برای همینم منطقی بیا صحبت بکنیم. این آفریه که برای شما میتونه قبول مثلا اکسپت بشه که بچه‌های دیگه آسیب نبینن، شما خودتو برای بچه‌های دیگه حذف بکنی. این تنها آفریه که میشه انجام داد و فر باشه برای شما. برای من فر نیستش که من اینو بپذیرم. خب حالا اگر صحبتی درباره این داری، من نظراتمو کامل درباره این گفتم. اگر چیزی داری اضافه کنی من بگو. یه سوال دارم، اول بگو که من اگر بخوام این کارو بکنم تو اوکی باش که 1/3 خزانه رو بردارم کلا برم؟ 100%. این برام مهم بود. در مورد این مسئله $6,000 به خزانه اضافه کنید، اما در مراسم رأی‌گیری بعد 1 شخص باید موافقه زد و 1 شخص حذف شود. خب اینم بذار من یه کوچولو بگم. این قضیه هم باز دوباره ببین مسعود، من چون به عنوان کسی که 4 روز توی این ویلا، باز تو بهتر میتونی اینو منیج کنی. یعنی تو میای یکی از دوستای خودتو، حالا اسمام همه رو میگیم دوباره، اگه قرار باشه سر این صحبت بکنیم اسما رو صحبت میکنیم دربارش. اگر درباره این بخوای صحبت بکنی، دو طرفی که تو باید توی این داستان انتخاب بکنی یه شکلن، 2 طرفی که من بخوام انتخاب بکنم یه شکلن. در نهایت کسایی هستن که با تو بازی کردن و با من هیچ بازی نداشتن. خب و من اگر قرار باشه این یکی رو انتخاب بکنیم، من تا زمانی که بخوایم به رأی‌گیری بریم میبرم بیرون، با بچه‌ها مشورت میکنم که کدومتون دوست دارین سیو باشین، کدومتون دوست دارین بیاین تو رأی‌گیری. بریم این رو به بچه‌ها بگیم. من میگم باید عادلانه بریم بهشون بگیم، چون فکر میکنم که اگر بدونن که میخوان حذف بشن، ما باید اینجا اسم بدیم. بدترین قسمت این داستان این بود که من با مسعود بعد میرفتم تو. ببین یعنی اصلا دوست نداشتم توی تصویر با هم دیگه دیده بشیم. یعنی یکی از، نه اینکه با خودش مشکل داشته باشم، یکی از چیزایی که اصلا دوست نداشتم اتفاق بیفته این بود، چون تصمیم ما 100% با هم دیگه فرق میکنه. مسعود از جایی داره صحبت میکنه که من توی اون سایت نیستم، یا اصلا داده ها و دیتا هایی داره که 14 روزو داره میگه و من 4 روزه اینجا، اصلا دیتا هامون با هم دیگه نمیخوره.
ولی واقعا دوست دارم یکی یکی فکرتون رو در مورد خزانه امروز بگین که امشب این تصمیمی که بچه‌ها میگیرن هم از نظر خودتون رو هم بذارین جای دانیال، هم خودتون بذارین جای مسعود. فکر کنین که اگه بخوان یکی رو حذف کنن کیو حذف میکنن. از شما خانم روزا سلطانی سوال میپرسیم. من که احساس میکنم ممکنه بهشون آفری بدن که 2 نفر رو حذف کنن. دیگه سخت‌ترش کردی الان. آره. یه همچین حسی دارم. بعد اگه فکر کنم از جمع ما بخوان که چون خودشون که سیبن دیگه امروز رفتن خزانه، از جمع ما اگه بخوان حذف کنن سروش یکی دومین نفر. بگو سروش بگو. من میتونم به راحتی همین الان اسممو بگم. اسم حزبمو میتونم بگم. هیچی نگو، میخوام بد باش. خودم نمیخوام تو یه چیزی بگی که نه. بد چیز بشه، بعد آخر فکرم چیز میشه. خب من که من یه مشکلی دارم. موضوع اینه که آره صدای نفست آره خیلی سخت. میخوام آب بیارم برات؟ نه میخوام دونه دونه نگاه کنم. روزا که وضعیتش همیشه برام مشخصه. آره میخوام روی صحبت کنم. نمیتونم 1/3 پولو بردارم برم. نمیشه. شاید به یه جایی برسه که نمیدونم، احساس میکنم اگر این کار انجام بدم، من همش تو ذهنم توی سناریوهایی که خودم داشتم میچیدم تو ذهنم برای خودم، گفتم شاید من رو در معرض 2 اسم یا 3 اسم بزنن که من مجبور کنن اونا رو بدن. من اینجا فکر میکنم اتفاق، من خیلی خوب هممون دوست داریم توی بازی بمونیم، ولی من خودم آماده کرده بودم که بیام اینجا اگر 2 تا از کسایی که خیلی برام عزیزن، 3 تا از کسایی که خیلی برام عزیزن رو، چون میدونم چقدر درست بازی کردن رو، اگه بهم بگم من براشون برم بیرون. از یه طرفی احساس میکنم که حضور من اینجا باعث میشه یک سری تفرقه‌هایی که بین بچه‌های خودمون هستش به وجود نیاد. من همین دیشب با یه جرقه کوچیک یه اتفاق خیلی بدی افتاد. روزا رو نمیتونم هیچ وقت این کار انجام بدم. میخوام تو الان میتونی من حذفی تو بگی؟ روزا؟ چرا روزا؟ ببین وقتی که ازت میخوان که اسم کسی رو ببری، حتما باید یه نفر رو بگی. راه دیگه ای نداری. و من بین بچه‌هایی که توی ویلا بودن، تنها چیزی که ذهنمو درگیر کرده بود و مشکل داشتم باش این بود که وقتی که آیسا اومده بود با مسعود و روزا صحبت کرده بود، یعنی سر داستانی که اون شب می‌خواست بیاره، اون دو تا رو امین خودش رو نسته بود، اومده بود باشون مشورت کرده بود، ولی همین 2 نفر بهش رأی خروج دادن. این برای من یه ذره باگ بود و من از لحظه‌ای که امروز صبح بیدار شدیم، چون دیشب آیسا حذف شده بود، اومدیم توی بازی، اصلا نشد من با روزا صحبت کنم میگم روزا جان دلیلت چیه؟ یا روزا منو میتونست قانع کنه که من به خاطر این رأی به آیسا دادم، یا اینکه اگر قانع نمی‌کرد برای من فکت بود. بدون شک تو و روزا. یعنی کی بمونه کی بره؟ من اگر می اومدم 2 نفر رو میتونستم حذف کنم، تو و روزا بود. خب اون که اصلا صحبتش نکن. من فکر نمی‌کردم رأیش روزا باشه. یعنی من اصلا اگه جاشم بودم اینو نمیگفتم، چون همه اینجا میدونن که روزا به ترتیب، امین، بعدش هومن، اینا همه دوستای خیلی خوب من هستن. یعنی یه کسایی هستن که من از اول باهاشون رابطه احساسی خیلی خوب دارم، خیلی خوب. بعد این چیز با هم نداریم. ولی با هم من نظرمو میگم. هومن دوست دارم بمونه، همشون رو دوست دارم بمونه، ولی از روز اول خیلی تلاشم کردم که من اینجا تنها کسی که بین بچه‌ها، چون یه ذره من باید کامبک بزنم به چیزایی که قبل اتفاق افتاده. همیشه صحبتم این بودش که هیچ وقت توی رأی دهی به دوستای خودم رأی نمیدم، به بچه‌ای که از اول اومدیم با هم، و هیچ وقت هم این کارو نکردم. هیچ وقت. همیشه با سروش حرف زدم، ازش حمایت کردم.
و تو بدترین جا، ولی به خودش گفتم من اگر یک روزی مجبور نشم، اشتباهاتی که کردی، اتفاقاتی که افتاده دیگه کانکای هم شده بودیم. من الان اینجا ترجیح میدم. سروش یکم کنترل رفتار خودش رو از دست داده، زود میتونه به دل میگیره اتفاق کسی و اگه بخواد بهش یه رأی چیزی بده ناراحت میشه. من سروش رو حذف میکنم نزوی من، به خاطر یه دلایل خیلی زیادی دارم. خودش هم مطمئنم از من قبول میکنه و میدونه که تا امروز تمام تلاشمو کردم و اینجای بازی نمیتونم غیر از اون کسی رو به عنوان حذفی اصلا بگم. چند شب پیش با این که حتی بهم رأی هم داد، باز من حتی دیروز در مقابل آیسا ازش که آیسا اومد رأی حذفش اصلا سروش بود که من پیشنهاد گفتم من میخوام سروش حذف کنم، که من گفتم به هیچ عنوان. ولی اینجای بازی من رأی حذفی میتونه سروش باشه. محافظتت که محافظت برام فرق نمیکنه هر کی باشه. خب بگو که محافظتت و حذفت که منم بگم ببینیم چی کار باید کنیم. من از امیررضا محافظت میکنم. از امیررضا محافظت میکنی، از به سروش حذف میدی. یعنی این اگر ما بخوایم نخوایم طرف حذف میشه. از جمع ما تو سروش شاید انتخاب بشه. احتمالاً منم احتمال زیادی نمیدم که یا تو باشی یا من باشه. یکی از ما دوتا باشی. من چمدونم بستم. من باید کم کم برم که جمع کنم. نه اونا زیاد نیست، ولی اصل کاری رو جمع کردم. ولی ممکنم هست خودشونو فدا کنن، چون میبینم اینو توشون. من میخواستم بگم، تو نظر تو گفتی دیگه، من تو من چه بدونم؟ خب سروش تو بگو. میگم به نظر من یا منم، سحر که سیفه به نظرم، روزا سیفه و بین ما ستام به نظرم یا منم. خب چون تازه اومدی. من چرا سیفم؟ من اگه بخواد کسی انتخاب کنه خیلی زایی است. با زحمت اومدی. همچنین انتخابی ممکن نیست بکنه. یا منم یا تویی. احتمالا یا جفتمونیم یا منم یا تویی. خودت نظرت چیه؟ تو اگه اجازه بدی به من، اگه اجازه بدی حذفی رو من انتخاب کنم، سیو رو شما انجام بده. نه اینو به نظر من همشو با بچه‌ها انجام بدیم. نه ما که اینجا باید انجام بدیم الان. خب میدونم ما میتونیم بریم اینو بیرون به بچه‌ها آفر بدیم. اینجا باید آفرمون رو بگیم بریم. من همینو سوال، ما آفرمون رو بگیم بریم بیرون، بعد من عنوان میکنم که میگم من با این دلیل من اصلا این آفر رو دادم که سروش حذف بشه. این رو من گردم. خب نه من نمیخوام سروش حذف بشه. مثلا اینجاست که سروش تنها کسیه که من بهش اعتماد دارم. سروش تنها کسیه که داره با من بازی میکنه و جزو کساییه که داره سفید برای من بازی میکنه. روز اولی که اومدیم من همیشه سروش رو سفید کردم و صحبت که باش میکنم وایب بدی ازش نمیاد. فکت تو که میاری برای من باید ببین از فکت الان بهت میگم. پس گوش کن. بعد فکت میارم. روزی که ما اومدیم اینجا، تو تعداد فکتایی که اومده اینجا، من 12 روز اینجا. روزی که من اومدم اینجا، سروش تا 3 روز اول قرار شده بود هیچ کدوممون رأی ندیم. روز اولین کاری که سروش کرد با محسن اومدن تو خزانه و در خزانه اتفاقی براشون افتاد و امیرحسین شوهر روزا حذف شد و اینا اومدن بیرون و به ما گفتن که وقتی گفتیم تو خزانه چه اتفاقی افتاد، یه جورایی به دروغ این جمله رو به ما گفت ما کاری رو کردیم که برای گروه لازم بود که کسی حذف نشه. کلمه کسی حذف نشه یعنی تصمیمی که در خزانه گرفتیم منجر به حذف شدن کسی نشد. شبش امیرحسین حذف شد. ما همه پریشون بودیم و فکر میکردیم که از حتی پشت صحنه این اتفاق افتاده. هیچ کدومشون به ما نگفتن که خودشون تصمیم به حذف امیرحسین داشتن. فرداش شد، ما باز هم نمیدونستیم. بعد از 3 روز بعد از اینکه من رفتم ازشون این سناریو رو پرسیدم، خیلی گوشم زنگ خورد، اصلا هیچ چیز با هم جور در نمیومد. رفتم گفتم که سروش بیا بشین میخوام باهات صحبت کنم. قرار بود بر ساحل رأی گیری بشه. روزا و امیررضا رفته بودن در خزانه با این ذهنیت که کسی که حذف شده
ساحله. آره. کسی که حذف کرده ساحله. اینا که رفتن خزانه نبوده و یک دعوایی بین رضا و امیررضا و ساحل در اومده بود و یک حجمه روی ساحل افتاده بود که حتی سروش در این حجمه شرکت کرده بود با عرض کنم این که میدونست خودشون این دروغ رو گفتن و همینجوری این بازی رو داشتن ادامه میدن تا من نزدیک حذف ساحل اومدم و یعنی بخواستیم بریم برای رای گیری، اینا رو کشوندم کنار، گفتم من سوال دارم. شما گفتید که تصمیم گرفتید به نفع گروه بوده، میتونم بپرسم این تصمیم شما منجر به حذف کسی شد که اونجا شد که ما سر میز یهو در آوردیم که اینا به ما دروغ گفتن و معذرت خواهی کرد این و من فرداش به خاطر این 3 روزی که کل گروه در آنپاس بودن، یعنی اگر من اون روز این حرف رو نمیزدم اینا باز هم نمیگفتن و رضا و امیررضا رفته بودن ساحل رو هم حذف کرده بودن، این جنگ همینجور داشت بزرگتر میشد. فرداش اینجور حتی اون شب که فرض کن من الان با تو اومدم خزانه، درسته؟ من و تو با هم یه تصمیم گرفتیم، حالا ما رفتیم این تصمیم رو عملی کردیم، کار اشتباه. شما به من میگین مسعود ما این رو نباید به کسی بگیم، شوهر رضا رو حذف کردیم. این آقا صبحش پا شد بدون اطلاع شخص مقابلش رفتش پیش رضا و گفتش که من متاسفانه ما چیز مجبور شدیم حذفش کردیم و رضا این مسئله رو که فهمید اومده بود به سمت که به محسن رأی بده، یعنی اومده بود دوستی که در خزانه بود رو الان ما اینجا توافق کردیم بریم با بچه‌ها صحبت کنیم حذف بکنه از بازی و یک رأی به محسن هم داد و محسن رو هم حذف کرد، بعد ساحل رو هم حذف کرد، بعد رفته بود سراغ کلا من نزدیک یه هفته باهاش جنگ داشتم، این مال زمان اون بره. بعد از اینکه ساحل رفت به این نتیجه رسید که دیگه ساحل رفته و من دیگه با کسی کاری ندارم. اما بعد از جریان الناز و چیز باز هم یه گاردی روش بود در قبال حالا آیسا، حتی به خاطر الناز حاضر شده بود به منم رأی بده. من ولی باز هم به خاطر این حتی دیشب حتی رو شبای قبل ازش محافظت کردم، ولی اینجا اگر بخوام در مقابل بچه‌ها بخوام بذارم در یک کفه ترازو بهت بگم میتونه به تنهایی به اندازه کل بچه‌هایی که اینجا موندن خطا انجام داده و این بیننده‌ها میدونن و شما اینجا تشریف نداشتی. درسته شما ارتباط خوبی باهاش گرفتی، دارم روشنت میکنم که بدونی که ما اینجا کسی رو داریم که شاید ذهنیت شیر آنچنان براش چیز نشده باشه. حتی همین که دیروز امین به ناچار باید 2 نفر انتخاب میکرد برای رأی ندادن، درسته؟ بعد از اینکه امیر رأی رو نداد اومد به من گفتش که چرا امین با من این کار کرد، بعد بلافاصله تو ایته گارد میده. الان یک اتفاق دیگه افتاده، من چیزی که صبح شنیدم. من فکر میکنم که خب این 2 نفری که رفتن تو با 2 تا فکر مختلفن، یعنی با 2 تا ایده استراتژی مختلف و اینکه نظرشون هم نظر نیستن اون داخل. ولی خب من خیلی مطمئنم دانیال این چیزی که ازش دیدم، شناختی که ازش دارم میسپره به مسعود، چون شناخت بیشتری روی بچه‌ها داره، یعنی همچین حسی دارم نسبت بهش. چون دیشبم با من صحبت میکرد میگفت من حتی اون شبم میگفت من هنوز نمیشناسم بچه‌ها رو، چه حسابی بخوام رأی بدم یا بخوام در موردشون تصمیم بگیرم. مطمئنا از مسعود نظر میگیره. مسعود هم به من گفته که بارها اگر تو همچین موقعیتی قرار بگیرم خودم رو حذف میکنم. آره مسعود که آره خودش رو فدا میکنه. امیدوارم همچین آفری بهش ندن. من اینجوری خیلی عذاب وجدان میگم، چون به نظرم منم همینطور. مسئولیت خیلی چیزا باید عذاب وجدان بگیره، اینم یکیش. سر میز صبحانه من صحبتم این بودش که احتمال داره بچه‌ها من دیگه از این بازی برم، یعنی اگر برام یه گزینه‌ای بذارن که انتخاب عزیزان باشه من اون گزینه روبروشو انتخاب میکنم که فقط اونا بمونن. خب الان اومده گوش کن. الان اومده عزیزات یا خودت؟ گوش کن. میتونی انتخاب کنی؟ که من اینو گزینه جلو چشمت. گوش کن. آره میخوام همینو بهت بگم. من می‌خواستم این کارو بکنم ولی خب از هیچ کدوم اسمی به من نداده شده. خب ببین الان داری. من میتونم اینجا باشم. سفید کن برو بیرون. کی رو سفید؟ سفید کن خودت و بچه‌ها. میری به جای اینکه یکی از بچه‌ها بره بیرون. مشکل من همینجاست. بعد از صبحانه صحبت این شده که اگر مسعود رفت بیرون بیا ما هومن رو بدیم بیرون. خب کی با کی؟ به رضا. کی با رضا صحبت کرد؟ سروش. خب
بیا ما هومن رو بدیم بیرون و این اتفاق بیفته که سروش که روزا برگشت بهش گفتش که نه من اصلا هومن ببین این با اتفاقی که دیشب بین هومن و سروش افتاده مطمئنم بودن من الان اینجا فکر میکنم نیاز بیشتری هستش بین بچه‌ها تا رفتن من، با توجه به اینکه کسی اگر اینجا 2 تا گزینه بود که شما بین روزا، سحر، امین دارم به ترتیب میگم با بتونی بری بیرون و اینا حذف نشن یا باید یکی این 2 تا رو حذف بکنی، یکی از این 3 تا رو حذف کنی یا بری بیرون. جعفر نمیومد که 3 نفر تو یکی باشن یکی تو یکی. حالا اینو ولی الان اینجا من گزینه‌ای در بین بچه‌هامون هستش که هم به اندازه کافی برادریمو کردم که خودم بمونم تا بتونم صلح برقرار باشه تا جایی که دیگه لازمه در روز حذف داده نشه و بریم هممون به جز خزانه پولو ببریم بین هممون شیر بشه. تنها مشکل من تو این بازی شما بودی که با هم بعد از چیز با شما صحبت کردم و الان اگر من در خزانه نرم دیگه رأی نخواهم داشت. خب اوکی، حالا بذار منم یه ذره درباره از اولین روزی که اومدیم تا به الان سر این 2 تا آفر و صحبت‌های خودم صحبت کنم. من اصلا بهش خودشم گفتم تو رو خدا همچین کاری نکنی، اگه کسی هم نمیخوای حذف کنی من اوکی ام، منو حذف کن، من ناراحت نمیشم اصلا، ولی همچین کاری نکن که از خودت بخوای بگذری. 10 بار بهش گفتم که میگفت نه من فکر میکنم که اگه برم اونجا همچین کاری انجام بدم. حالا تو دیشب من به این پیشنهادو دادم چرا رد کردی لحظه آخر؟ چه پیشنهادی؟ من چون حق رأی ازش گرفتم گفتم که و دیدم خیلی ناراحت شد که من می‌خواستم رأی بدم و خب بالاخره حقشه، منم شاید نباید اون کار میکردم. بعدش بهش گفتم که اگر میخوای رأی بدی من به جات رأی میدم هر کیو که مد نظرت هست. اولش گفت آره رأی بده، ولی لحظه آخر دقیقاً تو اتاق اومد به من گفتش که اون قضیه که با هم صحبت کردیم کنسله. حالا میخوام چون این مشکل یعنی این شرایطی که پیش اومد نظر من بود. خب من نمیخواستم تو رو وارد این ماجرا کنم، یعنی اگر حجمه‌ای بود، اگر داستانی بود، هر اتفاقی که میافتاد چه اینجا چه بعدها که این برنامه پخش میشه نمیخواستم روی تو فشاری وارد شه، چون مشکل من بود و من خودم باید این کارو میکردم و صرفا برای این فکر کردم که درستش اینه که تصمیم من اینه خودم اینو انجام بدم، نه تو. و خودت فکر کردی با بچه‌ها اصلا صحبت نکردی راجع بهش؟ نه. خب این خیلی ارزشمنده برام. من از روزی که وارد برنامه شدم واقعا وارد شده بودم که بازی بکنم و مسعود بعد جور منو گذاشتی گوش رینگ و توپیدی بهم. اگر هر چیزی که توی اون صحبت‌ها بود که اصلا هیچ کدومش به شما ارتباط نداشت، به بچه‌ها ربط داشت، با توجه به اینکه همه اونا رو بولد کردی ولی جلوی دوربین گفتی و همه اون چیزا به توهین به شخصیت من بود، مستقیما به شخصیت من زدی. تیپت اینجوریه ولی علیرغم تیپت نمیدونم شخصیت جور دیگه ایه و هزارون حرف دیگه ای که جلوی بیننده ناراحت کننده است برای منی که اصلا همچین شخصیتی ندارم. الان میبینی که من اون نبودم و اشتباه گفتی. بذار من کامل بگم بعد حرفتو بزن. من سکوت کردم موقع حرفت و اون زمانی که من میخواستم صحبت بکنم بلند شدی و گفتی من صحبتی ندارم با تو توی جنگ مستقیمم و همین امشب به رأی خروج میدم، حتی نذاشتی دفاع کنم و رفتی بیرون. خب هیچ جا دیگه با من ظاهر نشدی، هیچ جا با من صحبت نکردی، رأی خروجم دادی، همه اتفاقایی که افتاد سناریو رفت جلو و یه جا وارد دوستی با من شدی. خب من نمیتونم کسی رو که به این شکل به من حمله میکنه، تو خودتو بذار جای من، کسی به من حمله میکنه بعدش میره کنار تو لاک دفاعی خودش به میچینه سناریوی خودش رو عقب جلو میکنه ببینه چه خبره و وقتی میبینه که اوکی دانیال هم داره وارد بازی میشه و بچه‌ها دارن اکسپتش میکنن که بازی بکنم، من هم برم باش دوستی شروع بکنم. جای بدی دوستی رو شروع اشتباه داریم. خب بذار حرفم بزنم، من برداشت خودم رو دارم بعدش گوش میدم. زمانی که وارد دوستی شدی زمان قشنگی نبود، یعنی تیم چیده شده بود برای شما و من و آیسا بیرون رفتن هیچ فرقی برای شما نمی‌کرد. یعنی اگر به آیسا رأی نمیدادی به من رأی میدادی. خب و آیسا رو بد جور تارگت ناجوری کردین و من چرا میگم تو روزا آیسا اومد با شما دوتا مشورت کرد، صحبتایی که دیشب داشت میکرد و من 0 تا 100 قبول دارم. من هیچ نمیشناسم اصلا کی به کیه اینجا و آیسا رو هم همونقدر میشناسم که شما میشناسید. گفتش که من با شما دوتا اومدم صحبت کردم و شما دوتا رأی خروج به من دادین. تا اینجاشو قبول داری؟ رأی خروج رو دادین، مشکل نداره، نظرتون بود. ولی چرا دوباره فکت اشتباه و دروغ وارد بازی میکنی؟ تو اون زمانی که به من میگی که
من رأی دادم به خاطر اینکه از بچه‌ها حفاظت بکنم، به خاطر اینکه از گروه حفاظت بکنم که اگر من رفتم فردا بیرون کسی مثل آیسا نباشه که شما رو بزنه. من اینجا می‌خواستم یه کاری کنم که آخرین چیز خودم رو خنثی کنم، آخرین مشکل خودم رو خنثی کنم. از جای بعد من رفتم بیرون خیالم راحته. اونو میگی، من میگم با نظرت، دمت گرم، کارتو کردی. چرا وقتی تو دعوای هومن و سروش وارد شدیم اونجا یه دفعه به ذهن زد که بگی که میدونی چی شد؟ من گفتم یه دونه رای بیشتر بدم که این دوتا با هم دیگه مساوی نشن، بمونه آیسا تو. اومدی استفاده کردی از یک دروغ، فکتی دروغی وارد بازی کردی که اگرم یاد باشه به من نگاه کردی و توضیح دادی. اینو توضیح برای من بدتر بود، نه بعد توضیح میدادی برای من اون لحظه. به تو کی توضیح دادم؟ ببین همین اتاق رسیت حرف شما بود. آخه من هزار تا فکر کردم اینو بودم قبول که اگه تو هم جای هومن بازم گفتم پس حتما میدونستم اون به اون میده. من حرف میزنم. بازم به خاطر اینکه عوضی رو نیار دارم. تو هم اگه میدیدی این داره گوشه مثلا با کسی صحبت چون میکنه، اومد به من قبلش اومد گفت آره تو به من یه رای به اون میدم. مثلا الان به ست حرف یه دونه همون داشت روزا میشد مساوی. مسعود جان یه لحظه سر میز نشستیم، وسط میز بینمون صندلی خالی بود. اومدی عقب‌تر گفتی که ببین دانیال میدونی چی شد؟ اینجوری شد که من رأی ندادم، بعد برگشتی به سروش گفتی که کانکا من حواسم به تو هست. خب الان کانکات یا میخوای بدیش بیرون؟ اگر کانکات باید حواسو داشته باشی. کانکای من هست 100%. نه عزیزم، کانکات هیچ کس نیست. تو برای خودت داری بازی میکنی و اینجا جای کسی نیستش که برای خودش بازی بکنه. اگر واقعا تیمی هم داری حداقل هوای هم تیمیاتو داشته باش. بچه‌هایی که داری رندوم میدی بیرون به روزا هم برسه، روزا رو هم میدی بیرون. ولی این درست نیست. حداقل یه جا بازی کن، سر حرفت بمون. ولی بین به خودش توی دوربین هم گفتم بین بچه‌ها اگر بخواد قرار بگیره من گزینه حذف خزانه داشته باشم قطعا سروش میدم بیرون. خب اوکی، ولی چیزی که دیشب به من اون زمان گفتی فکت دروغ بود. من نمیتونم دروغ آخه ببین فکت دروغ رو تو میتونی در موردش فکر بکنی. مثلا من صحبتت عوض شد. الان ببین مسئله چیز دیگه است. الان تو اومدی اینجا مشکل شخصی تو با من حل بکنی، بس من بشم در موردش حرف بزنم. من هنوزم رو حرفایی که اون روز اومدم اول تو اون اتاق بهت زدم هستم و فکر کردم که واقعا موضوعت عوض شده. یعنی من همه جا به تو رای دادم. و دلیل این که اون شب دیروز اومدم باهات صحبت کردم یه حسی به من دست و 100 سال نمی‌مدم باهات صحبت نمی‌کردم. خودت هم میدونی در موردم نمیخوام حرف بزنم که صبح اون اصلا ربطی نداره. به من برای دل چیزی نبود که بخواد برای دل من این بودش که دلی سر جاش اونم معرفتی بود. دمت گرم. اون اصلا جاش شده. بعدش این شد که من با هم حرف زدیم و احساس کردم که کلا اون آدمی روز اول که ورود کرده اینجا نیستی تو. خب اوکی. چون به خاطر که شما اومدی اینجا روز اول برگشتی گفتی آقا من برام بازی بورینگ میشه اینجوری من بخوام رای بدم من بازی کنم. 100% نه ولی ندادی تو با آیسا ناحق رای دادی. من به آیسا ناحق رای دادی. باید مشورت کرد. تو چرا با کسی که کی اومد با هم مشورت کرد؟ آیسا با تو مشورت کرد. آیسا اومد با من مشورت کرد ولی من رو آورد بالا. در اینکه اومد به من گفتش مسعود من سه تا سفید بودی. فقط من بزنم. خب من اگه میرفتم الان بیرون، اگه رفته بودم بیرون چه اتفاقی افتاده؟ هیچ اتفاقی نمیافتاد. چه اتفاقی میافتاد؟ من میگم چه اتفاقی. پس چه تا آیسا و شما با 2 نفر دیگر هم سمی میکردید، قشنگ دونه دونه بچه‌هامون رو رنده میکردید. روشنه همه چی ضبط شده. اگر من کار سمی کرده باشم تو این بازی، یک چیزی نگو که ببین چیزی نگو که وقتی زمان داره پخش میشه. من نظرمو دارم میگم. نه دیگه ببین ببین مسعود افتادی توی باطلاقی که داری میری پایین. من الان اینجا که دوتایی با هم دیگه با این کلمات من از توی باطلاقای گنده تزیین تو این بازی اومدم بیرون، نذاشتم. سروشی که دارم دیروز حذفش میکنم بلاهایی سر ما اومد، بحثای جنجالی سر ما اومد که نتونست من رو در مورد خودش عوض بکنه. من یک بدعت در روز اول اینجا گذاشتم، گفتم مادامی که در این بازی هستم به هیچ کدومتون کنار اسب تروری رأی نخواهم داد. تا امروز هم ندادم. چون نیومد خزانه که بچه‌ها خوردن به جون هم دیگه. چون در نه اینکه جایگاه خدا نکرده 60 در جایگاهی در این بازی نیستی که بخوای اون رو قضاوت بکنی چون ندیدی. اگر دیدی بیای بگی میگم سیاست. خب از اونجایی که دیدیم تا الان شخصی که الان تو نظرت چیه؟ من میگم اینو بردار برو. من نظرم آفرم اینه. تو اگر میخوای برای گروه اصلا من به خاطر همین صحبتایی که تو کردی من اینجا قطعا میمونم. خب باشه بمون. خب بس این دیگه این آفر باطل شد. اینو شخصی که من میخوام خوب شد که اتفاقا صحبت کردم چون نظراتم کلا در مورد موندن اینجا عوض شد. خب اوکی. خب الان دیگه اتفاقا انگیزه بیشتری هم دارم. بفرم. موقعیتی که الان داریم یه نفر رو حذف کنیم، یه نفر محافظت بکنیم. مسلماً بدترین انتخاب این بود. ولی خب شد دیگه چیکار میشه کرد؟
بچه صدا کم شد فکر میکنم نتیجه گیری تمام شد. اینجا تجزیه شده. دیگه کشتنم دیگه رو. الان میاد صورتش خونی دانیال او یکی سر شکسته سنگ سر گردو رو شکن. ولی واقعا فکر کنم الان است که بیان دیگه. کار سختی دارن چون خیلی نظرشون متفاوته. استرس داریم میگیرم. همین وای 15 روز هر روز روزی 2 بار استرس. من برم بیرون که تو بزنی روزا رو حذف کنی. حتما این اتفاق میفته. خیالت راحت. دارین سیاه بازی میکنین. خیالت راحت. قبول کن دارین سیاه بازی میکنین. باش. نه اون چیزی که تو دوست داری انجام بشه بشه میفهمی. ببین من الان درباره چیزی دارم صحبت نمیکنم که تو بازی داره اتفاق میفته. باش. چیزی که تا الان ضبط شده اتفاق میفته. باش. و اون چیزی که میخواد پخش بشه چهرت بد میشه. باش. بذار بد بشه دیگه ببینیم چی میشه. هیت میگیری یا از خدا میخوام هیت بگیرم. کاراکتر من تو 12-13 قسمت مشخص شده. تو نگران هیت من نباش. از تو روزا رو بدی بیرون، من پول بگیرم برم که تو بمونی اینجا بیفتی تو جون بچه‌ها، بعد همه چی حل بشه و همون چیزی که خودم اول فکر می‌کردم. ای لعنت به من که من با تو حرف زدم. چه حرفی زدی با من؟ باش. درباره این قضیه با من صحبت کردی؟ اصلا لعنت به من که من باهات نشستم صحبت کردم. نمی اومدی من موضوعم همین بود. باش. چیزی عوض نمیشد. من موضوعم اصلا عوض نکردم. خب خدا رو شکر که اینجا از من این آفر رو پاره می‌کنم. خواهی تو میتونی استفادهش کنی من نیست. اینم آفر. ما الان باید به یه توافقی بالاخره برسیم و من فکر میکنم که ما الان 2 تا آفر داشتیم. یه چیزی بود که بدون مشورت من آفر اول پاره شد. یعنی به من نگو گفت اصلا من نمیدونم چرا عصبانیت. مگه ما نمیتونیم با هم دیگه صحبت کنیم؟ آروم ریلکس 2 تا نفس عمیق بکش با هم صحبت بکنیم. مشکلی نداریم با هم دیگه. نیومدیم بزنیم با هم دیگه. مشکلی نداریم. پدرکشتگی از پشت دوربین نداشتیم که با هم صحبت میکنیم حلش میکنیم. شما بدون مشورت من چرا اصلا آفر رو پاره کردی؟ خب به اولین بار بدون اینکه تصمیم گرفته بشه به خاطر اینکه ما با هم دیگه توافقی نرسیدیم تصمیم گرفتیم بریم خزانه رو کاملا اینجا ریل و شفاف برگزار بکنیم. روی فرش قرمز تمام تو رو چشمات مثل آسمون آبی بود پر از مهربونی و آرزو بوی پول اومد و سیاه شد خیلی که پر بود از عشق و نور رفیقای دیروز